سلام از تمام شم. امید منم جور باشین. امروز ولاگ از ما است دونت مجرمانی دخانه. اینجا ما گرفته سه مگه آرد گرفته، آرد میده. और برای ازنا چه چیز ضرورت میشه ما شما نشان میدیم نالی. بوره گرفته، دو دانه تخم گرفتیم और ملک گرفتیم، یک ڈبی دیگه مکن ایرانی مکن که است از او بگیرن یک دانه. اینجی مو گرفته خمیر مایه، خمیره که برای آرد یوز منین. ما اینجی منی آرد انداز منی توهم مکن اینجی مو بورر که است کم پیست کده از این انداز منی تقریبا 4 چمچ یا 5 چمچ همون انداز کن. امیش است خمیره یک چمچ انداز کن. امی که امزوریزه چمچ که است یک چمچ از این انداز کنین. چون که ما مکن منی فریج اشته بودیم و روی کم یخ بوده گزی وجه کم پیست کم تایم گرفته. امو دو دانه تخمه که ما گرفته بودی یک شول انداز کردی بس دویمنیش هم اید کردی کده جنا. حالا میتره را خوب میکس کده بارین. یکی منیش حل شده که بزالمو کدی شیر اینا را ترمونی. کدی شیر از این وجه که ما مگم جور کنین تاکی همو دونت منیش که آرچ است او بسیار نرم مایه جلدی خشک نموشم. ما میته میکس کده موری نارا. ما گرفته آو نیم گرم اینجی ای شده ریڈی. آلمو اینا را منی فریج میلیم برای 3 گنته ولی تا 3 گنته را خوب خود خورا میگرم. از بعد بخیر ما جور منیم. और दानेदार खूब तरह बंद करें ताकि हवा न लगा. इंजी आर शुदा रेडी.
ماشاءالله فل خوب خمیر شده. مویره میتر پیست مونیم. زیاد نازک پیست نکن، از این وجه که مویناله ایرا در مطابق دونٹ کٹ مونی اور زیاد پتلا نشونه، زیاد موٹا هم نمونه. امی تر فل نورمال است. شما اگر گلاس استیل است که دزوام میتونین، چون که ما رگولر جور نمونی، از این وجه دیگه اوزار زیر نوردیم. بس همو کس کده که مطلب امتر یک پرکتیکلی شما یک دفعه نشان بدی. علمو میتر باری باری جور کده موریم. یک چندان فرندز ما گفتی جور کدوش سخت است، لیکن نه، دمی طریقه که شما رو گفتم می آسان است اور اوزارم ضرورت نموشه. هر چیز شو کرده خانه هست، گلاس اور دیگه میگنین ما کدی ریزه ڈکنه دروینار درمیان چرم سراخ منم. میگنین درو نیم اینچ از نیم اینچ مطلب امو قصدی که تقریبا عرض از مو بوده که مو پیست کده بودی، زیاد باریک نکده دی. مویناله اینار جور کده میگنین شما. اینجی مو گرفته چاکلت، شما هر رنگ چاکلت استعمال میتونین. موینار میلی کم گرم شونه اور اینجی مو تیل که گرفته زیاد اونار سرخ نمونی، از این وجه که اگر زیاد تیل سرخ بودک، زیاد گرم بودک، اینا خراب میشه. اینا بالکل تیل که است نیم گرم باشه، اینا استه استه خوچی منه خو جذب مونه. زیاد تیل گرم بودک اینا خراب مایم. میگنین درو تیلو که سرخ نی است، بس آیسته آیسته اینا خودون چی منه خو حل مونه. علمو اینا را دانه دانه فرای مونیم. چون که خانه که است این چیزا جور کدوی چیز صاف سطره است، از این وجه کوشش کنین که در خانه هی جور کن. او کس کار سخت نی است. هر دیگه شما کده چیز یوز نمیتونین یا کده گوی استیک باشه، شما میره ایتر میگنین درو سایدش چینج کن. اور گیس زیاد تیز نیلین که نادر مخرا بزمی تر الکی آنش بیلین.
اینا فراي میشم و یک دفعه چاکلیت سیل کنیم. اینجی چاکلیتم شده فول گرم. من ایزی تقریبا ما خواهی تر انداز منم شما یک چمچ جیسه چاول خوری که است از او کافی انداز کن. بس من ایزی مو انداز منی ملک حال مو اینا را میکس منیم. اگر شما ساده چاکلیت گرم کده انداز کنین او انتر زیاد سخت مایا. مویره کدی کافی اور ملک میکس منیم. ملکم تقریبا نیم کپ دکار میشه. مو باز اید منی علیم. ایشتم مطابق خودون هم میتن نزی وجه که هرکس چاکلیت زیاد خوش داره اونا میتونه یوز کنه. اور دویم گپ ملکی که دزینا میکس مونن شما ای چاکلیت که است شیرینیشم کم میشه اور ٹیسٹشم زیاد خوب میشه، دلگیر نمیشه. زیاد گاڑم نیا. یعنی فول نورمال جوش بتا الموینار خوب میکس کده موری. اینجی مو باری باری انداز کده رئی استه اور ماشاءالله سے خوشنمای کلرم بال کده. اینجی چاکلیت شده تیار. بزمی تر شما ای هر رنگه که شما بهتر میلگه دونت اگر افتبلیزی ڈیپ کن. اینجی دونت شده تیار اور امید مونم که خوش آمده باشه. ضرور ترای کنین در خانم اور هر چیز کی مسٹیک بوده ضرور مر میسیج بگین. ما 24 घंटे اکتیو هستم. خیال خوب کلو بیلین دیگم. تیک کیر.